بست اکسچنج بودی، یه قابلیت شاید شما بتونید ازش استفاده کنید. یه ایمیل چهار خطیه، همه این ایمیل رو در یه روز دو روز میتونید همه رو بزنید، هر کدوم بهتون جواب داده یه قیمت معقولی بدید، چه میدونم 2 دهم اتر، یا مثلا انقدر پرفکت مانی، 300 دلار، 500 دلار، هر چی که فکر میکنید درسته ارزش کارتون. فارسی رو که بزنیم صفحه، حالا نه به همه چیز ولی خیلی قسمتاش فارسی میشه، اومده گفته که برای استفاده از سیستم پرفکت مانی باید فیلمای مصرف کننده تسویه حساب، ببین تسویه نوشته در صورتی که تسویه است، حالا اینا رو بگذاریم دیگه. و جالب برج آزادی رو گذاشته و 33 پل اصفهان رو، از طرح مختلف در اینترنت موجود می باشد، پرداخت ها رو دریافت کنید، در اینترنت به طور مرتب پرداخت ها به عمل می آورد. خیلی ترجمه فارسی روونی نیست. و خب حالا توضیحات دیگه که برای شما، گارانتی ها، بورسر های الکترونیک، سوالات متداول، کمیسیون هایی که میگیره. اینم بزنیم. خب مثلا آها بزنیم دونه دونه بریم جلو که گیج نشه. %4 سود بهتون میده، در صورتی که 500 دلار حداقل توی چیزتون، توی حسابتون داشته باشید. و هزینه هایی که میگیره، میگه اگه اکانت وریفای شده باشه مثلا 0.5%، در صورتی که غیر از این باشه، یعنی آن وریفای اکانت داشته باشی، 1.99. انتقال بیت کوین سریع انجام میده، حق با زحمه های امنیتیش که مثل همین SMS تو FAA، یادتونه تو اون بحث های امنیتی داشتیم میگفتیم Second Factor Authenticate بخواین انجام بدین، مثلا اینقدر هم ازتون 10 سنت هم داره میگیره و میتونید مثلا باشه همکاری هایی داشته باشین و الاخرین. الان به صفحه خب ورود من بزنم ببینم اکانتی که من قبلا ساختم فعال روش، نه ساین اپ رو میزنیم، روی ساین اپ که بزنیم وارد یه همچین صفحه میشین، نام حسابتون، نام کاملتون، شهر، آدرس، اینا رو درست بزنید دیگه، به هر حال مشخصه دیگه از کجا داریم وصل میشین، کد پستیتون، ایمیلتون، تلفن یا فکستون، کلمه عبور رو به انتخاب میکنید. پرسون این به صورت شخصی کار یا به صورت بیزینسی کسب و کاریه، این داستان کپچار هم اینجا می نویسید و یه دونه توضیحات هم داده، من با این شرط موافق هم مخالف باشی کسی نمیزه ثبت نام کنی، با ثبت نام می زنی. خیلی راحت شما این انگار مثلا یه اکانت پست الکترونیک داریم برای خودتون ایجاد می کنید، صاحب یه اکانت می شین، بهتون یه شماره ای میده که تو اون شماره می تونید داراییتون رو نگهداری کنید. ببینم من اگر اینو برای من، یعنی مثلا همون قبلیه باشه، داده ها نادرسته دیگه، من با این کار نمی کنم، خیلی برای چیز نبوده که ارشد. آیا رمز و گروه فراموش کردیم؟ نمیتونم، اوه کلی داستان داره تا بخوایم بازیابیش بکنم. الان خیلی ساده است، من ازتون میخوام که حتما برای خودتون یه اکانت توی پرفکت مانی وب مانی بسازین، خیلی هم چیز عجیب و سختی نیست، اینجا ازتون شماره میگیره و یه براتون حالا من چون این چیز رو زدم، فیلتر شکن رو روشن کردم که حالا البته نیازی هم نیست، یه مقدار داستان اینجا پیچید، اما خیلی ساده میتونید این کار رو انجام بدین. دو تا اکانت برای خودتون حتما خواهش میکنم، رو پرفکت مانی و وب مانی. من آدرسی میتونم اونجا بگیرم برای شما بذارم،
روی این دوتا رجیستر کنید، دوتا اکانت داشته باشین. حالا خیلی هم دلیل نداره که همین الان بخوایم به حسابشون پولی واریز بکنید، اما خیلی ساده تونستی وارد این سایت ها بشین. اینا سایت های وچریه و از قابلیتش استفاده میکنید، پول میتونید جاهای مختلف ببرید، خرید بکنید. فکر میکنم بانک مربوط به پرفکت مانی تو پاناماه، این بانک های الکترونیکیه. پس حتما این کار خواهش میکنم انجام بدید. من دارم دنبال ادامه فایل که با هم یه نگاهی به بقیه موضوع بندازیم. این هم چیزاش بود دیگه، کمیسیون هر کدوم رو استیبل کوین. ببینید اصلا استیبل کوین از اسمش مشخصه، ارز دیجیتال باثبات برای استفاده در بازارهای دیجیتال، ارزهای دیجیتال، یه روش معمول برای انتقال سریع پول، یک روش سرمایه گذاری برای ارزهای فیات، خرید و فروش بدون محدودیت در مبلغ و تعداد خریده. الان شما میخواین برین صرافیش با محدودیت ارائه ارزی دلار و یورو مواجهین، در صورتی که استیبل کوین اصلا همچین چیزی نداره. میتونید خیلی به هر میزانی که میخواین بخرید در 5 دقیقه بخرید و انتقال بدین به حساب مقصد. خیلی از کسانی که بچه هاشون خارج از کشور هستن یا بچه هاشون اون بر هستن میخوان پول بفرستن داخل، از این روش استفاده میکنن. روش متداولیه، خوبم داره کار میکنه و به هر حال یه بیزینس بزرگیه که کنار بلاک چین ایجاد شده و داره به هر حال کلیا رو درگیر خودش کرده و میتونن ازش استفاده بکنن. من تو همین صفحه 13، حالا صفحه 14 میشه، کاربرد استیبل کوین ها و واریز وجه به حساب صرافی کارگزاریه، انتقال وجه فرد به فرد، خرید محصولات و خرید فروش محصول و کالا که محصولات که شامل کالا و خدمات میشه. اینجا روی صفحه مزایاش متوقف میشم و فکر میکنم تا اینجا ما مطالبی محتوایی که گفتیم کافیه. یه کاری میخوایم با هم انجام بدیم. بی زحمت همه دوستان سایت کوین مارکت کپ رو بالا بیارن رو صفحه دسکتاپشون. خیلی احتیاج ندارید ببینید من دارم چی کار میکنم، فقط میخوام یه کاری رو با هم انجام بدیم. همه سر کلاس هم دیگه، یا یعنی اینکه کامپیوتر روشنه تشریف بردن یه زفت میشه دیگه، حالا بعدا میرسیم سراغش. خب بی زحمت کوین مارکت کپ رو باز کنید. وبسایت کوین مارکت کپ قبلا بارها بهش اشاره شده بود که یک سایت مرجع در حوزه قیمت ارزهای دیجیتال در دنیا هست. همونطور که در بالا میبینید 8271 کریپتو داریم که در 34175 تا مارکت در حال معامله است. کل ارزش مارکت یک ممیز صرف یک تریلیون دلار هست و 24 ساعت گذشته 110 میلیارد دلار معامله داشتیم و 66.3 بیتیس دامیننس هست. قبلا 66.6 بودیم، نشون میده که مارکت بیت داره کم میشه. شاید یه سیگنال، البته به خیلی سریع نمیشه تصمیم گرفت، شاید یه سیگنالی برای شروع فصل آلت کوین ها باشه. یعنی آلت کوین ها چیا بود توضیح دادیم تو اون فصل دوم. هر آن چیزی به غیر از بیت کوین بهش میگیم آلت کوین. بارزاشون کدومه؟ اتر هست، بیت کش هست، لایت کوین هست، چین لینک هست. عرض شد که جدیدن این پولکادوت دی او تی هم اومده این بالا قرار گرفته و سایر. حالا اینم یو اس دی کوین هم یو اس دی سیه، اینم یه استیبل کوین هست. اینم با حدود یک دلار داره نوسان میکنه و خب میدونید که از استیبل کوین ها برای چه موضوعی استفاده میشه. سوال، همه سر کلاس هم؟ چرا بی تی سی اس وی بیت کوین اس وی
که ردیفه 14 این جدول هست، میزان استخراج شده 18628 464 و بیت کوین بی تی سی 18603 925. آیا از کجا بفهمم که رو هر کدوم از اینا کلیک میکنم؟ این جوابشو پیدا کنید تو گروه بزنید بی زحمت. از کجا بفهمم که این کوینی که یا این آلت کوینی که الان رو هر کدوم، مثلا چشمونو ببندیم، من الان مثلا شانسی میام رو ردیف سی، رو ردیف 31 دش که خیلی اسمش، یا آیوتا که خیلی اسمش شنیدیم، کلیک میکنم، از کجا بفهمم که این کوین اصلا این کوین هست یا نه؟ یک. دو، آیا ماینبل هست، یعنی قابلیت استخراج دارد یا نه؟ سه، اوپن سورس یا نه؟ از کجا میتونم ببینم بفهمم؟ و یه چیز باحالی داره اینجا تو این سایت، میگه How do you feel about IOTA today؟ مثلا چجوری نظرت؟ همین خیلی مال نیست، ولی دیدیم 86% میگن خوبه. اینو بی زحمت همه بیارن بالا به من بگن که آیا این ردیف 31 بود اگر اشتباه نکنم با قیمت 46 سنت که آیوتاس قابل استخراج هست یا نه، کوین هستن یا نه. بسیار عالی دارن دوستان می نویسن.